این سیگنال صوتی رو در نظر بگیرید. خب این سیگنال قلهش کجاست به نظر شما؟ شاید بگید قلهش اینجاست دیگه، بالاترین نقطه. اما واقعیت اینه که این سیگنال آنالوگه. دستگاه‌هایی مثل میکروفون یا اسپیکر این سیگنال آنالوگ رو میبینن و آنالوگ کار میکنن. اما چون شما این سیگنال رو تو کامپیوتر پردازش میکنید و کامپیوتر زبانش زبان دیجیتاله، این سیگنال تبدیل میشه به دیجیتال. برای این کار از این سیگنال نمونه برداری میشه، یعنی شما یک سری نقطه های خاص از این سیگنال رو تو کامپیوتر دارید و بقیه نقاط این سیگنال رو ندارید. در واقع کامپیوتر این سیگنال رو فقط به شکل این نقطه های قرمز رنگ میبینه. پس در نتیجه از نظر کامپیوتر قله میشه این نقطه، بالاترین سمپلی که کامپیوتر میبینه. خب تا اینجا مشکلی نیست. اما زمانی که شما این سیگنال رو دوباره میخواید پخش کنید از اسپیکر، باید دوباره به حالت آنالوگ تبدیلش کنید. یعنی از روی این نقطه های قرمز رنگ سیگنال آنالوگ رو بازسازی کنید و به اسپیکر بدید و اونجاست که دوباره سر و کله این قله پیدا میشه که ما بهش میگیم ترو پیک یا پیک واقعی ما. توی مسترینگ لیمیتر هایی مثل فب فیلتر پرو ال اگر دکمه ترو پیک رو روشن کنید، نمایشگر یا آنالایزر به شما این مقدار رو نمایش میده که ممکنه یه عدد مثبت باشه. ولی اگر روشن نکنید همون پیکی که همیشه باهاش سر و کار داشتید رو به شما نمایش میده که عموما عددی نزدیک به صفره. مسئله آخر اینه که ما توی مسترینگ باید ترو پیک رو مد نظر قرار بدیم یا همون پیک رو مد نظر قرار بدیم. برای اینکه جواب این سوالو داشته باشیم، من با برنامه آیزوتوپ RX از سمت راست لاودنس کنترل رو انتخاب میکنم و 4 تا از آهنگ هایی که به تازگی نامزد دریافت جایزه گرمی بودن رو آنالیز میکنم. همونطوری که میبینید این قسمت ترو پیک آهنگ مشخص شده، یعنی مسترینگ این آهنگ با این ترو پیک بوده. همونطوری که میبینید این ترک ترو پیکش 9 دهم هست، یعنی صفر نیست. شما برای اینکه ترو پیک رو به صفر برسونید از ترو پیک لیمیتر میتونید استفاده کنید یا میتونید اوور سامپلینگ بکنید که در واقع ترو پیک رو کمتر میکنه و به صفر نزدیکتر میکنه، هر چقدر که حالا اوور سامپلینگ بیشتر باشه. و میبینید که ولی با همه اینها ترو پیک همچنان صفر نشده تو این ترک. دلیلش اینه که مهندسین مسترینگ گاهن تصمیم میگیرن که ترو پیک رو صفر نکنن، یعنی از اوور سامپلینگ یا ترو پیک لیمیتر استفاده نکنن. و دلیل این تصمیمشون هم این هست که استفاده از این پارامترها روی ترانزینت ها و کلن روی صدادهی موزیک تاثیر میذاره. این تاثیر الزاماً تاثیر مثبت یا منفی نیست، ولی قطعاً تأثیری کم یا زیاد خواهد داشت و گاهن مهندس مسترینگ اون تأثیر رو دوست نداره روی صداش و بنابراین اجازه میده که ترو پیک در واقع یک مقدار مثبت باشه. همونطور که میبینید LUFS اینتگریتد این ترک منهای 9 و 6 و ترو پیکش 9 دهم. ترک دیگه ای که اینجا داریم با هم آنالیز میکنیم با این که لاودنسش خیلی بالاتره، منهای 5 و 8 دهمه، ولی ترو پیکش پایین تره، 8 دهمه. و این برمیگرده باز هم به خیلی از مسائلی که توی میکس و مسترینگ اون ترک جلو رفته و مهمترینش میتونه استفاده از اوور سامپلینگ باشه. توی ترک بعدی اینجا میبینیم که لاودنسمون خیلی خیلی اومده پایین تر، توی این ترک منهای 11 LUFS اینتگریتدمون، اما ترو پیک صفره، دقیقاً صفر شده. یعنی اینجا از ترو پیک لیمیتر استفاده شده یا اوور سامپلینگ بالا که دیگه ترو پیک کاملا صفر شده. پس ما توی مسترینگ میتونیم ترو پیکمون رو روی صفر ببندیم یا میتونیم اجازه بدیم که صفر نشه. این دیگه بستگی داره به اون چیزی که ما میخوایم درست بکنیم. دلیلش هم تأثیریه که در واقع
تروپیک لیمیتر یا اوور سمپلینگ بالا روی صدا میذاره و ممکنه که این تاثیر رو دوست نداشته باشید روی موزیکتون. اون رنگ و حالتی که به ترانزینت ها میده متفاوت میشه. ممکن هم هست دوست داشته باشین و اینجا شاید که اون کسی که این مسترینگ رو انجام داده در واقع با این قضیه اوکی بوده. ترک بعدی ترک بیانس هست. خب از نسبت به ترک قبلی لاودنس بالاتری داره، منهای 8.2 هست LUFS اینتگریتدش و تروپیکش 1.3 یعنی 1.3 DBFS مثبت بوده پیک واقعی این ترک. و بنابراین نتیجه‌ای که میتونیم بگیریم اینه که تروپیک شما الزاماً توی مسترینگ نیاز نیست که حتما صفر باشه، میتونه صفر باشه، میتونه صفر نباشه. مهم اینجا اینه که تأثیری که با استفاده از اوور سمپلینگ های بالا یا تروپیک لیمیتر روی صدا میذاره رو آیا میپسندید و باش مشکلی ندارید یا خیر. اگر دوست داشته باشید و با این قضیه مشکلی نداشته باشید میتونید تروپیکتون رو روی صفر ببندید.